دو معاهده قضایی استرداد مجرمین و همکاری‌های قضایی در امور کیفری پس از چند سال پیگیری مستمر میان ایران و مالزی به امضا رسید. این دو توافقنامه به زبانهای فارسی، مالایی و انگلیسی درباره همکاری‌های مشترک مقامات قضایی دو کشوره که با هدف پیشگیری و مبارزه با جرم از طریق تحقیق و تعقیب مجرمین و ضبط و مصادره عواید حاصل از جرم تنظیم شده. با تصویب این موافقتنامه در مجلس و اجرای این موافقتنامه ها، ایران و مالزی وارد مرحله جدیدی از توسعه روابط خودشون در دیپلماسی قضایی خواهند شد. همچنین روند رو به پیشرفت موافقتنامه انتقال زندانیان هم از دیگر خبرهای مهم نشست صمیمانه دبیرکل وزارت کشور و دادستان کل مالزی با سفیر کشورمان بود. فکر می‌کنید که کی محقق بشه؟ چون به هر حال خیلی از خانواده‌ها چشم انتظار هستن. بحث موافقتنامه انتقال محکومین خب یه سری مسائل فنی و پیچیدگی حقوقی خودشو داره، ولی پیشنویس موافقتنامه مبادله شده. فکر می‌کنم با اولین سفر هیئت کارشناسی که انجام بشه ما بتونیم در واقع مذاکرات رو به سرانجام برسونیم. اما این دو معاهده امضا شده استرداد مجرمین و معاضدت قضایی نیز به زودی قرار در دو پارلمان مالزی و ایران تصویب و در نهایت با ابلاغ به دستگاه‌های اجرایی و قضایی دو کشور عملیاتی بشه. اسماعیل پوراجی، خبرگزاری صدا و سیما، پوتراجایا، مالزی.